برای بار سوم منفی شد. هیچ امیدی نداره. از هر 5 زوج ایرانی 1 زوج مبتلا به ناباروری هستن. این آمار خیلی وحشتناک بالاست. میدونین دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که غذاهای فست فودی، غذاهای رستورانی، غذاهای پر از مواد نگهدارنده وارد سبک زندگی ما شده و دیگه کمتر کسی حوصله داره خودش آشپزی کنه. دلیلش اینه که عملهای جراحی زیبایی، تزریق انواع ژل، کاشت ناخن و کارهای زیبایی این شکلی مثل نقل و نبات بین خانم‌های ایرانی رایج شده و کمتر کسی با قیافه نچرال و واقعی خودش داریم میبینیم. اوج تحرک ما این شده که بریم تا پارکینگ سوار ماشین بشیم و دوباره برگردیم بیایم تو همون پارکینگ از ماشین پیاده بشیم. استرس هم که فت و فراوون. خب شما انتظار دارید که یه نفر برداره چاقو رو فرو کنه تو چشمش بعد بگه چرا من کور شدم؟ معلومه با این همه سمومی که وارد بدنمون میکنیم و با این سبک غلط زندگی آمار نازایی روز به روز داره افزایش پیدا میکنه. باور کنید به جای صرف هزینه‌های میلیونی و اینکه وقتتون رو هدر بدین، سلامتتون رو هدر بدین و در نهایت هیچ نتیجه‌ای نگیرین، با یه روش خیلی ساده‌تر مثل اصلاح سبک زندگی خودتون میتونین طبیعی باردار بشین. و اصلا نیازی به این همه روش‌های تهاجمی نیست. اصلاح سبک زندگی انقدر فایده برای بدنتون داره که به امتحان کردنش میارزه. 1 بار هم پیش شده این مسیر رو امتحان کن.